امشب در 24 مرکز فرماندهی حزب الله هدف حمله کم سابقه اسرائیل به جنوب بیروت. درست دقایقی بعد از سخنرانی بنیامین نتانیاهو اینجا در سازمان ملل. ابهام درباره سرنوشت حسن نصرالله دبیر کل و مقامات دیگر حزب الله بعد از حمله هوایی به مقر این گروه. خط و نشان‌های تازه بنیامین نتانیاهو به جمهوری اسلامی در نیویورک. نخست وزیر اسرائیل در مجمع عمومی سازمان ملل گفته جایی در ایران نیست که دست بلند اسرائیل به اون نرسه. از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. از مقر سازمان ملل متحد اینجا در نیویورک در حالی روی آنتن میایم که لبنان شاهد بی سابقه ترین حملات هوایی اسرائیل از شروع درگیری‌های اخیر بوده. ساعتی پیش جنگنده‌های اسرائیلی به آنچه مقر مرکزی حزب الله خواندن حمله کردند. بعضی منابع گفتن هدف این حمله در جنوب بیروت حسن نصرالله دبیر کل حزب الله لبنان بوده، هرچند رویترز به نقل از منابعی در حزب الله گفته به او آسیبی نرسیده. اخبار ضد و نقیض درباره او و دیگر مقامات حزب الله که در این ساختمان‌ها بودن منتشر شده. یک مقام دیگر حزب الله به رسانه‌ها گفته دست کم 6 ساختمان در این حمله هوایی با خاک یکسان شدند. همکارانم اشکان صفایی از اورشلیم و سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی به ما پیوستن. با اشکان صفایی شروع می‌کنم. چه می‌دونیم اشکان تا این لحظه در مورد این حمله کم سابقه اگر بی سابقه نگیم در لبنان و رسانه‌های اسرائیلی چی دارن میگن؟ فرداد بذار 3 بخش بکنیم. اون چیزهایی که ما 100% میدونیم، اون چیزهایی که ما نسبتاً میتونیم با اطمینان بهش بگیم در واقع بهش اشاره کنیم، و آن چیزهایی که شک و تردید در موردش وجود داره و خبرهای ضد و نقیض. آن چیزی که ما 100% میدونیم این هست که هدف این حمله، در واقع جایی که هدف قرار گرفته، مقر اصلی فرماندهی حزب الله در واقع در منطقه زاهیه در شهر بیروت بوده، جایی که در واقع چندین متر بر اساس بعضی گزارش‌ها چند ده متر زیر زمین بوده، در زیر ساختمان‌های مسکونی که با چندین موشک و بمب هدف قرار گرفته و به صورت کامل تخریب شده. آن چیزی که ما با اطمینان بالا میدونیم و تمام رسانه‌های حالا اسرائیلی و غیر اسرائیلی هم بهش اشاره کردن این هست که هدف این حمله شخص حسن نصرالله دبیر کل حزب الله لبنان بوده. و آن چیزی که ما 100% مطمئن نیستیم و خبرها همچنان در موردش ضد و نقیض هست این هست که خب سرنوشت حسن نصرالله چه شده، اگر که واقعا او هدف بوده باشه سرنوشتش چه بوده. آنچه که میشه گفت این رو مقامات آمریکایی هم در طول دقایق 1-2 ساعت گذشته به رسانه‌های آمریکایی هم گفتن و رسانه‌های اسرائیلی هم میگن این هست که اگر که نصرالله واقعا در این ساختمان در واقع در اون زیر زمین بوده باشه و اطلاعات اسرائیل در این زمینه درست بوده باشه، شکی نیست که حسن نصرالله کشته شده. یعنی اینکه از اون خرابی که دیده میشه امکان نداره کسی زنده بتونه بیرون بیاد. علاوه بر حسن نصرالله باید گفت در ساعات گذشته خبرهایی درباره کشته شدن دیگر مقامات حزب الله در این حمله هم منتشر شده، از جمله هاشم صفی الدین که در واقع 3مین نفر در حزب الله به نوعی گفته میشه هست یا 2مین نفر رئیس شورای رهبری حزب الله هست و پدر شوهر زینب سلیمانی هست. درباره او مثلا خبر کشته شدنش منتشر شد، بعد منابع اون رو تکذیب کردن. باید اما گفت در حالی که رسانه‌های اسرائیلی بیشتر و بیشتر دارند میگن از قول مقامات این کشور، منابع امنیتی در این کشور که در واقع این منابع نظر مثبتی دارند، یعنی بیشتر دارن شواهدی به دست میارن که نصرالله در این حمله کشته شده. آن کسی که تا الان سکوت کرده در این مورد خود حزب الله هست. قبلا گفته شده بود که حزب الله همین امشب شاید حتی در همین دقایق یک بیانیه رسمی صادر خواهد کرد، اما الان
رسانه‌های عربی مثل الحدث دارن میگن که حزب الله انتشار این بیانیه رو فعلا لغو کرده، امشب هیچ بیانیه‌ای منتشر نخواهد شد. موضوعی که میتونه نشون بده احتمالاً خود حزب الله مطمئن نیست که نصرالله کشته شده یا نه و میخواد ببینه که چیکار کنه، یا حتی اگر مطمئن هست نصرالله کشته شده میخواد ببینه چطور خبر رو باید اعلام بکنه. همه اینها در حالی که هست که در واقع هشدارها درباره یک نه فقط تشدید درگیری بین اسرائیل و حزب الله، باید گفت الان در واقع به ساکنان شهرهای شمالی اسرائیل دفاع پشت جبهه گفته که امشب باید در کنار پناهگاه‌ها باشند، در واقع در کنار پناهگاه‌ها به سر برن. باید گفت اکثر خونه‌ها خودشون پناهگاه دارن. علاوه بر اون هشدارهایی داره داده میشه درباره یک جنگ حتی منطقه‌ای. در واقع کانال 11 تلویزیون اسرائیل از قول یک منبعی در این کشور گفته که وارد مرحله جدیدی از جنگ شدیم و این اقدام احتمال یک جنگ منطقه‌ای رو افزایش میده. هشدارهایی رو که مقامات جمهوری اسلامی به صورت مشخص، حالا سفارت جمهوری اسلامی در بیروت داده رو هم در ساعات گذشته ما شنیدیم. سمیرا، به قول انگلیسی زبان‌ها داریم وارد سرزمین‌های ناشناخته میشیم. در این حملات اخیری که اسرائیلی‌ها انجام دادن یا حتی اون حملاتی که به اونها منتسب میشه، از جمله هدف قرار دادن دستگاه‌های ارتباطی حزب الله، آمریکایی‌ها خیلی سریع میگفتن که اونها در جریان نیستن. در مورد این حمله چه می‌دونیم؟ آیا آمریکایی‌ها در جریان قرار گرفته بودند؟ فردا دقیقاً از همون روز سه‌شنبه هفته گذشته که پیجرها منفجر شد میشه گفت که وارد سرزمین‌های ناشناخته داشتیم میشدیم. اتفاقی که امروز در رابطه با این اطلاع قبلی ایالات متحده افتاده دقیقاً عین همون چیزی است که روز سه‌شنبه با داستان پیجرها رخ داد. گفته میشه در اتفاق امروز در این عملیاتی که اسرائیل انجام داده علیه اون ساختمان، 6 ساختمان در منطقه زاهیه در بیروت، اینه که میگن دقایقی قبل با ایالات متحده صحبت کردند. یعنی وزیر دفاع اسرائیل با وزیر دفاع ایالات متحده صحبت کرده. در داستان پیجرها هم همین بود. ساعت 3:30 بعد از ظهر اون انفجارها رخ داد و میگفتن چند دقیقه قبلش وزارت دفاع اسرائیل این رو به اطلاع آمریکا رسونده بوده. البته نه با جزئیاتی که ما قرار دستگاه‌های پیجر رو طی چه فرایندی که مثلا از ماه‌های پیش آغاز کردیم منفجر کنیم. فقط گفته بودن عملیاتی رو علیه حزب الله لبنان انجام خواهیم داد. امروز هم بحث همین هست. سخنگوی پنتاگون دقایقی پیش در این رابطه صحبت کرده و میگه که ایالات متحده اطلاعی نداشته. این یک اختلاف جزئی است و به نظر میرسه که در نهایت هم در رابطه با این عملیات توفیر چندانی واقعا نمیکنه که اگر اون 3-4 دقیقه رو ما مبنی بر این بدانیم که ایالات متحده اطلاع قبلی داشته یا نداشته، ولی این روشنه که اسرائیل برای انجام این عملیات هم نظیر پیجرها از ایالات متحده اجازه نگرفته، فقط برای اینکه ایالات متحده شوکه نشه از این خبر و متعجب نشه. اطلاع قبلی در حد، وقتی از قبل صحبت میکنیم، در حد چند دقیقه داریم صحبت میکنیم و نه چند هفته. الان در رسانه‌های ایالات متحده این مسئله است که چقدر ایالات متحده در جریان این مسائل قرار داشته. به هر حال همین چند ساعت گذشته، 24-48 ساعت گذشته بوده که بحث توافقات آتش‌بس بین اسرائیل و لبنان مطرح بوده که آقای بایدن، آقای مکرون پشتش بودن، خواهان 21 روز آتش بس بودن بین اسرائیل و لبنان. و الان اینکه ایالات متحده چقدر در جریان این بوده یا چقدر تلاش کرده جلوش رو بگیره، چراغ سبز داده نداده، به نظر میرسه که توفیری در اصل عملیات ایجاد نمیکنه. همونطور که بابک هم گفت، مشخصا حسن نصرالله مورد هدف بوده. الان بحث بر سر اینه. حالا هم مقام‌های آمریکایی این رو تایید کردند، دقایقی پیش مقام‌های اسرائیلی هم این رو تایید کردند که بر اساس ارزیابی‌هاشون حسن نصرالله در این منطقه باید بوده باشه. اگر رفته باشه همراه با دیگر فرماندهان حزب الله، شانس اینکه زنده از زیر اون آوار در بیاد تقریبا نزدیک به صفره. ارزیابی‌های اسرائیل، ارزیابی‌های آمریکا میگه حسن نصرالله به اونجا رفته بوده. منتها با توجه به اینکه در این 10 روز گذشته حزب الله لبنان چقدر با اختلالات امنیتی مواجه بوده، این سوال رو ایجاد می‌کنه که شاید حسن
حسن نصرالله اغلب برنامه‌های خودش رو در دقیقه 90 تغییر داده باشه. این نکته‌ایه که الان بسیار محل سوال هست. نمیدونیم، حزب الله بیانیه‌ای نداده و امشب هم به وقت محلی بیانیه‌ای در این رابطه صادر نخواهد شد. طرف جمهوری اسلامی رسانه‌هاش دارن صحبت می‌کنن، ابتدا اعلام کردن که حسن نصرالله زنده است، خبر رو تصنیم حذف کرد. صحبت از این می‌کنند که صفی‌الدین زنده است و هم از سمیرا قرایی هم از اشکان صفایی. همین الان که داریم صحبت می‌کنیم سفیر اسرائیل در سازمان ملل دنی دانل شروع کرده به صحبت در آستانه نشست شورای امنیت. حدس می‌زنم که به این موضوع هم اشاره می‌کنه. اجازه بدید مستقیم بریم به داخل شورای امنیت و حرف او رو بشنویم. What happened on October 7 برای اینکه اتفاقی که در 7 اکتبر افتاد هرگز دیگه تکرار نشه. نه، ما دوباره برخواهیم خواست، ما حمله خواهیم کرد و ما شکار خواهیم کرد کسانی که علیه ما توطئه کردند. این یک پیام روشنیه به هر رهبر تروریستی و هر سازمان تروریستی که علیه اسرائیل اقدام کنه. اسرائیل صبر نخواهد کرد که تروریسم به در خانه ما برسه. ما پیشتر به سراغ شما خواهیم اومد و ما شما رو نابود خواهیم کرد. متشکرم. آقای سفیر، پاملا فاک هستم از US نیوز و ورلد ریپورت. میتونید درباره این پیشنهاد آتشبس 21 روزه‌ای که نخست وزیر نتانیاهو امروز اشاره نکرد، آیا هنوز روی میز هست و آیا هیچ چیزی هست درباره لبنان که بمباران لبنان به ما بگید کی تو اون ساختمون بود؟ ما سپاسگزاری میکنیم از تلاش‌های دیپلماتیک و پیشتر گفتیم اگر بتونیم از طریق دیپلماسی به اهدافمون برسیم ترجیح میدیم. اهداف ما اینه که اجازه بدیم 70,000 شهروند اسرائیلی که آواره شدن به خانه‌های خودشون برگردن و حزب الله رو طبق قطعنامه 1701 پس بزنیم از مرزهای لبنان. اگر از طریق دیپلماتیک به چنین توافقی برسیم اینو میپذیریم. سوال دومتون چی بود پاملا؟ درباره ساختمونی که بمباران شد چه کسی توش بوده؟ در این مقطع تنها چیزی که میتونم بگم اینه که جلسه‌ای بود بین افراد شرور، افراد بد که دور هم جمع شده بودن، توطئه دیگری برای حمله علیه اسرائیل رو میکردن. برای همین اطمینان حاصل خواهیم کرد و اطمینان حاصل کردیم که دیگه نتونن چنین کنن. مارگرت هستم از صدای آمریکا. در این چند روز اخیر گفتید که شواهدی دارید که حزب الله داشت یک حمله‌ای به سبک 7 اکتبر علیه اسرائیل برنامه‌ریزی می‌کرد. میشه بیشتر توضیح بدین برای اینکه جزئیاتی نگفتید؟ همه جزئیات رو نمیتونم بهتون بگم ولی اینو به شما میگم. ما میدونیم که نیروهای رضوان حزب الله که داشتن توطئه می‌کردن و تمرین می‌کردن برای اینکه یک حمله مشابهی با ورود به یکی از مناطق شمالی اسرائیل انجام بدن، شهروندان اسرائیلی رو گروگان بگیرن. فکر میکنم خیلی شبیه بود و فکر کنم اونا هم حتی تعجب کردن از حمله حماس برای اینکه داشتن راجبش صحبت میکردن، داشتن تمرین میکردن. ما شواهدی رو داریم ولی بعد حماس متاسفانه ما رو غافلگیر کرد و زودتر از اونها به ما حمله کرد. بنابراین اینها میخواستن حملات مشابهی رو از مرز شمال اسرائیل از طریق لبنان انجام بدن. آقای سفیر، این گابریل الکساندر هست از الجزیره انگلیسی. آیا هدف شما حسن نصرالله بود؟ ببین، همونطور که گفتم ملاقاتی بود بین بازیگران شرور و او هم یک بازیگر شرور هست. تروریستی است که خون بسیاری از آمریکایی‌ها، هزاران آمریکایی دستانش به این خونها آغشته است و باید مجازات بشه. من الان نمیتونم تایید کنم. خب، صحبت‌های دنی دانن رو میشنیدید، سفیر یا نماینده دائم اسرائیل اینجا در سازمان ملل متحد که در آستانه جلسه ویژه شورای امنیت با خبرنگاران داره صحبت میکنه. همین الان از پشت سر من وزیر خارجه عربستان سعودی هم عبور کرد که قرار هست بعد از او در همون پودیوم صحبت بکنه. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو و علی صدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت به ما پیوستن. آقای صدزاده، اگر اونطوری که الان بعضی‌ها دارن ادعا میکنن، هنوز ما نمیتونیم تایید یا تکذیب بکنیم، ولی واقعا اگر حسن نصرالله کشته شده باشه یا زخمی شده باشه یا بعضی دیگر از سران بسیار عالی رتبه حزب الله در این حمله بی سابقه اسرائیل به جنوب بیروت کشته شده باشن، از اینجا به بعد وارد چه شرایطی خواهیم شد؟ وارد شرایط بسیار جدیدی خواهیم شد. همین الان هم وارد یک شرایط جدیدی شدیم.
نمیدونیم چه اتفاقی خواهد افتاد. سفیر ایران در بیروت همین الان گفته که قواعد بازی عوض شده. این رو ترجمه بکنه آدم به معنای آقای فرزاده عذرخواهی میکنم، همکارم آرش داره از سفیر اسرائیل که سوالی میپرسه، اجازه بدید اون رو بشنویم دوباره برمیگردیم. آمریکا ببینید نخست وزیر ما چیز متفاوتی گفت. نخست وزیر ما گفتش که اگر ایران به ما حمله کنه ما به اونها حمله میکنیم. ما این قصد رو نداریم که حمله رو شروع کنیم، اما اگر کسی به ما حمله کنه ما قابلیت و تکنولوژی داریم که به اونها پاتک بزنیم و اینو در گذشته هم نشون دادیم. یه سوال دیگه میتونم بگیرم؟ اگر استفانو وکاری هستم از ایتال پرس. آیا شما با لبنان در جنگ هستید؟ آیا شما به لبنان اعلان جنگ خواهید داد به این کشور؟ شما الان دارین پایتخت لبنان رو بمباران میکنید. معمولا وقتی یک کشوری پایتخت یک کشور دیگر رو بمباران میکنه یعنی که در جنگ هستن. ببینید بیاین با واقعیتش. خب سوال همکارم آرش رو نشنیدیم، اما جواب سفیر اسرائیل رو به او شنیدیم. آرش در مورد اظهارات نخست وزیر اسرائیل در مجمع عمومی سازمان ملل از او پرسید که گفته بود همه جای ایران در دستان بلند اسرائیل هست برای حمله احتمالی، و سفیر اسرائیل هم دوباره همین رو تاکید کرد که هر جای لازم باشه به مخاصمان اسرائیل حمله خواهد کرد. همچنان با شهرام خلدی پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و علی صدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه هستیم. آقای صدزاده عذرخواهی می‌کنم حرفتون رو قطع کردم، ادامه بدید لطفاً در مورد شرایط جدید خاورمیانه. شرایط جدید این است که ظاهراً اسرائیل اصولاً یا نتانیاهو هیچ گونه پیشنهادی رو نمیپذیره، تصمیم گرفته این حملات رو ادامه بده و فکر میکنه که اکثریت جامعه اسرائیل هم طرفدارش هست. باید توجه بکنید که یه فرقی هست بین حزب الله و حماس. اگر میبینید که در درون اسرائیل عده زیادی هستند، بعضی‌ها میگن اکثریت مردم اسرائیل که با نحوه عملکرد نتانیاهو در غزه مخالفن و شما تظاهرات بسیار مفصلی رو دیدید، فرق میکنه با حزب الله. حزب الله رو اکثریت جامعه اسرائیل موافق حمله به حزب الله هستند، چون حزب الله یک دشمن خارجی است، دشمن یهودی ستیز احساس میکنن هست. اغلب در نوشته ها و مسائل ارتباط جمعی با هیتلر مقایسش میکنن و میگن یه دشمن خارجی است که فقط به خاطر یهودی ستیزی میخواد با ما به جنگ، در حالی که مسئله حماس به مسئله کرانه باختری کم یا بیش یک مسئله داخلی است و به دولت انتقاد میکنن که اگر تو سیاستی دیگری در پیش میگرفتی این مشکل رو نداشت. بنابراین نتانیاهو با احساس این پشتیبانی جمعی میخواد به جنگش ادامه بده. حرف آمریکا و دیگر متحدین اروپاییش هم نپذیرفته که گفته بود، پیشنهاد کرده بودن که 21 روز آتش بس باشه در مورد لبنان، و از اونجایی که سامانه ارتباطی حزب الله رو با اون انفجار پیجرها به هم ریخته و عملاً کماندوهای حزب الله ارتباطی دیگه با هم ندارن، اسرائیل فکر میکنه که از این ضعف تاریخی حزب الله باید استفاده کنه و یک بار برای همیشه مسئله حزب الله رو حل کنه، مگر اینکه جامعه جهانی موفق بشه حزب الله رو وادار بکنه که با دیپلماسی خواسته های اسرائیل رو انجام بده. یک، از مرز اسرائیل دور بشه. دو، تعهد بکنه که این رابطه رو که ایجاد کرده بین حملاتش به اسرائیل و مسئله غزه، این رابطه رو رها بکنه. اگر اینجوری بشه، اگر این اعلامیه از جانب حزب الله صادر بشه، اسرائیل حمله‌اش رو تمام خواهد. آقای خلدی، آیا تهران واقعا میتونه دست روی دست بذاره و ببینه این مهمترین گروه نیابتیش یعنی حزب الله لبنان این چنین آرام آرام منحل میشه توسط اسرائیل؟ نه، به نظر من نه، جمهوری اسلامی به هیچ وجه نمیتونه در واقع استطاعت این رو نداره، از نظر سیاسی، از نظر تبلیغاتی، از نظر مشروعیت داخلی و مشروعیت خارجیش، نظر نیروهای نیابتیش، که اجازه بده حزب الله به تدریج در دست اسرائیل در واقع از میان بره یا اینکه ناگهان فرو بپاشه. به نظر من
از میان رفتن حزب الله که به مثابه ستون فقرات نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی عمل کرده، هم از نظر آموزشی، هم از نظر تبلیغاتی، هم از نظر تسلیحاتی، به معنای فروپاشی نهایی تمام بازوهای نیابتی جمهوری اسلامی در منطقه خواهد بود و در نهایت اگر همراهی روسیه و چین نباشه، یعنی اگر چین و روسیه تمام قد مداخله نکنن برای سر کار موندن جمهوری اسلامی، در واقع کوتاه شدن دست نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی یا قطع شدن دست نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی چنان مشروعیت جمهوری اسلامی رو در درون کشور تضعیف خواهد کرد که بقیده من این منجر به فروپاشی جمهوری اسلامی خواهد شد. حالا در چه بازه زمانی این محل بحث هست. و یک نکته رو هم خدمتتون عرض بکنم، آقای نتانیاهو در این سخنرانیشون چند محور خیلی مهم رو مطرح کردند و اگر بخوایم به زبان قرآنی که خود جمهوری اسلامی استفاده میکنه صحبت بکنیم، آقای نتانیاهو عملاً به آقای خامنه ای گفتند که اسرائیل از رگ گردن به جمهوری اسلامی نزدیکتره برای اینکه بتونه به جمهوری اسلامی ضربه وارد کنه، ضربه های مهلک. البته آقای سدزاده اگر اشتباه میکنم منو اصلاح بکنید، از 7 اکتبر پارسال به این سو که دیگه در آستانه یک سالگیش هستیم، به نظر میاد که رویکرد واکنشی اسرائیل فقط مهار و محدود کردن و بازگردوندن به قول غربی و استاتوس کو نبوده. به نظر میرسه که واقعا به دنبال پاکسازی کامل دست کم حماس و الان حزب الله است. واقعا همینطوره؟ کاملا همینطور هست. اسرائیل اصلا میخواد یک شرایط جدیدی به وجود بیاد در مورد غزه که اصلا تصمیم داره بر اساس برنامه‌هایی رو که تا به حال ما دیدیم غزه رو تقسیم بکنه، شمال غزه رو به اسرائیل وصل کنه، برای بقیه غزه هم یک به اصطلاح هیئت اداری تعیین بکنه، یعنی مسئله حتی اداره به اصطلاح سیاسی غزه هم نمیخواد دیگه به فلسطینی ها واگذار کنه یا به فلسطینی هایی که خودش به اعتماد داره. در مورد حزب الله هم همونطور که گفتم، چون پشتیبانی اکثر مردم رو احساس میکنه، یک چون از نظر سیاست داخلی مجبور هست یه راهی پیدا بکنه که این چند ده هزار نفری، بعد میگن 60,000 تا، بعد میگن 80 تا 100 تا، اینهایی که به هر حال از خانه و کاشانهاشون مجبور به ترک، بعد اینا برگردن. اگر اینا برنگردن شکست بزرگی است برای نتانیاهو و هر قیمتی شده میگه باید اینا برگردن. برای برگشتن اینا باید یه امنیتی در اون طرف مرز باشه، یعنی بعد مسئله حزب الله، یعنی و یک جمله پریروز آقای نتانیاهو گفت که ما میخوام تهدید رو از بین ببریم. تهدید رو از بین بردن یعنی حزب الله دیگر نتواند تهدید بکند. نتوانستن تهدید کردن به معنای که دیگر نه اسلحه داشته باشه نه سازمان داشته باشه، چون تا زمانی که اسلحه داره میتونه تهدید بکنه. از همین کلمه شما میتونید حدس بزنید که دامنه تصمیمات نتانیاهو در مورد حزب الله چیست. ولی یک اشتباه بقیده من نتانیاهو میکنه، این حمله های وسیعی که به لبنان میکنه باعث میشه که روی افکار عمومی لبنانی ها هم تاثیر بذاره، چون باید توجه داشته باشیم که اکثریت لبنانی ها با حزب الله موافق نیستن، با اعمال حزب الله موافق نیستن. هر چیزی که حملات به اصطلاح غیر سنجیده اسرائیل به مناطق مسکونی اضافه میشه و افراد غیر حزب اللهی کشته میشن، امکان داره که نظر افکار عمومی هم عوض بشه. حالا اینکه به همدردی با حزب الله بیانجام یا فلان اینو نمیدونیم، ولی این یک مشکلی هست که دولت اسرائیل در این حملاتش داره. باشه من فکر میکنم اگر صدای منو داشته باشید، من فکر میکنم یکی از طولانی ترین سخنرانی های بنیامین نتانیاهو بوده، سخنرانی که امروز در سازمان ملل متحد ساعتی پیش انجام داد، سخنرانی که با بسیاری از موافقت ها و مخالفت ها هم روبرو شد. تظاهراتی که در این دو روز گذشته در اطراف در ارتباط با جنگی الان در حال حاضر در غزه وجود داره و در لبنان و همچنین طرفداران نتانیاهو و اسرائیل، به محض اینکه سخنرانی
بنیامین نتانیاهو آغاز شد، بعضی از حاضران در جلسه مثل نمایندگان تشکیلات خودگردان فلسطینی و همچنین نماینده لبنان محل جلسه رو ترک کردن، اما به طور ممتد بسیاری از حاضران در واقع از کسانی که بینندگان بودن از اطراف تشویق کردن بنیامین نتانیاهو محور بحثش رو بر این منوال گذاشت که صلح چیزی است که اسرائیل میخواد و از ابتدای امر هم به دنبال صلح بوده. اون گفته کسانی که به دنبال جنگ هستن و به دنبال جنایت هستن و جنایتکار محسوب میشن. در جواب اینکه بسیاری متهم کرده بودن اسرائیل رو به جنایت، گفت ایران، در واقع منظورش قطعا جمهوری اسلامی، غزه و سوریه هست و حزب الله هستن و اونها هستن که دارن جنایت میکنن. همچنین در اشاره‌ای با نقد عملکرد سازمان ملل متحد تاکید کرد که از 2014 تا کنون 174 مورد اسرائیل در سازمان ملل متحد محکوم شده، در حالی که در تمام این مدت 173 مورد در مورد بقیه کشورها بوده. اون همچنین با صحبت رد هر گونه توافق با حزب الله گفتش که حزب الله شر مطلق هستش و تا زمانی که حذف نشه باش وارد درگیری با اون ادامه خواهد داشت و جایی برای آتش بس وجود نداره. همچنین در یک تاکید دیگه گفتش که هر زمان حماس حاضر باشه که گروگان‌ها رو آزاد کنه و آتش بس بکنه و اونها هستن که آماده مصالحه خواهند بود. همچنین باید اشاره بکنم در ارتباط با ایران که اون با دو محوریت راجع به ایران صحبت کرد. نمیدونم همکاران من قسمتی از صحبت‌های نتانیاهو در مورد ایران دارن، اگر دارن خواهش میکنم پخش بکنن این قسمت رو. من پیامی دارم برای خودکامه های تهران. اگر به ما حمله کنید، ما به شما حمله می کنیم. جایی در ایران نیست که بازوی بلند اسرائیل نتونه بهش برسه و این در مورد کل خاورمیانه هم صدق میکنه. ما بره‌هایی نیستیم که ما رو به مسلخ ببرید. سربازان اسرائیلی جنگیدن و مقاومت کردن و دشمن رو با فداکاری قهرمانانه پس زدن. و پیام دیگری برای این مجمع دارن و اونهایی که بیرون از این تالار هستن: ما داریم پیروز میشیم. بنیامین نتانیاهو رویکردش در ارتباط با ایران با دو رویکرد بود: خطاب به جمهوری اسلامی و خطاب به مردم. اون از جامعه جهانی خواست که مورد حمایت به قرار بدن جوانان ایرانی و معترضان ایرانی رو برای تغییر حکومت در ایران. اما رویکرد دومش به جامعه جهانی بود که باید کمک بکنن به اینکه جمهوری اسلامی از اقدامات ناامن کنندش دست برداره. اون همچنین گفتش که دست‌های یا به قولی بازوهای اسرائیل اونقدر بلند هستش که در صورتی که لازم باشه در هر جایی میتونه منافع اسرائیل حفظ کنه و همچنین تاکید بر این کرد که جمهوری اسلامی هر اقدامی انجام بده اسرائیل اون رو بی پاسخ نخواهد گذاشت. بعد این رو هم اشاره بکنم که نتانیاهو پیش از ورود به جلسه سازمان ملل در واقع در هتلش دستور عملیات بزرگ تخریب مقر اصلی حزب الله رو در جنوب بیروت صادر کرده بود و به محض اینکه جلسه تمام شد در کنفرانس مطبوعاتی اعلام کرد باید فوراً برگرده. پیش کنفرانس مطبوعاتی رو نیمه کاره گذاشت و این نکته جالبی است به دلیل اینکه امروز شبات هستش و سفر کردن نتانیاهو برگشتش بسیار نکته خاصی خواهد بود، نشان از بحران موجود خواهد بود. ممنونم از تو اردوان روزبه و همینطور ممنونم از مهمانانمون شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و علی صدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. اگر دیدی من ناگهان غیب شدم برای اینکه ارتباطمون با استودیوی مرکزیمون اینجا در مقر سازمان ملل متحد برای چند لحظه قطع شد. بیننده ویژه برنامه 24 هستید از نیویورک برای پوشش اخبار مجمع عمومی سازمان ملل. اجازه بدید دوباره بریم به شورای امنیت سازمان ملل، جایی که دنی دانان نماینده اسرائیل داشت صحبت می‌کرد. همکارم آرش علایی از همونجا به ما پیوسته. شرایط بسیار بغرنجی هست آرش در منطقه. چه میگفت سفیر اسرائیل و بگو چه از او پرسیدی؟
ببین من مجبورم آروم صحبت کنم به خاطر که در حالی که دارم گزارش میدم الان کنفرانس خبری پشت سر من برقرار هست. همونجور که میبینید از فیلم بردارم میخوام که خود بیاد جلوتر و به شما نشون بده کشورهای عربی. من الان وزیر امور خارجه عربستان سعودی رو میبینم که دارد صحبت میکند و در کنارش کشورهای دیگر مسلمان هم به نظر میاد هستند به همراه ترکیه. خبرنگاران هم همونجور که میبینید تعدادشون زیاد است در هر دو طرف. تقریبا یه تصویری میخواستم ازت بهتون نشون بدم از اونجایی که خبرنگاران هم هستند. سوالی که من از آقای دنان پرسیدم درست در کنفرانس خبری قبل از این بود. الان خبرنگارا خیلی همشون دارن راجع به داستان حمله به حزب الله میپرسن و اینکه آیا در حالی که آقای نتانیاهو اینجا بوده است این تصمیم گرفته است، دستور رو داده است، در حالی که در سازمان ملل بوده. سوالات دیگر از این قبیل. من از ایشون پرسیدم در مورد اظهارات آقای نتانیاهو که در یک جایی در سخنرانی خودش در مجمع عمومی سازمان ملل متحد آقای نتانیاهو گفت به هر نقطه از ایران حمله میتواند حمله کند اسرائیل و اگر ایران حمله کند به این کشور ایشون قابلیت این رو دارد که به اسرائیل در واقع پاسخ نظامی متناسب بدن. از ایشون پرسیدم سوال این است که دولت بایدن میگویند نمیخواهند این جنگ به منطقه بیشتری گسترش پیدا کند. آیا اسرائیل راحت هست و توانایی این دارد که بدون کمک گرفتن از ایالات متحده حمله کند به همه نقاط ایران؟ آیا دنیان خیلی جواب راست و مستقیمی نداد. گفتیم ما منتظر در واقع ما در پاسخ به حمله ایران این رو گفتیم که حمله میکنیم به این کشور، نمیخوایم آغازگر هیچ گونه حمله‌ای باشیم، نمیخوایم جنگ رو در این منطقه افزایش بدهیم. و بعد هم اشاره کرد به این که آقای سفیر اشاره کرد که اسرائیل خودش توانایی‌های زیادی دارد برای اینکه بخواهد حمله کند به ایران. و الان هم همینجور که گفتم پس کنفرانس خبری ایشون کشورهای عربی و کشورهای مسلمان آمدن اینجا به شورای امنیت سازمان ملل متحد و کنفرانس خبریشون کماکان ادامه دارد. ممنونم از تو همکارم آرش علایی در مقر سازمان ملل متحد اینجا در نیویورک که همین الان وزیر خارجه عربستان سعودی فیصل بن فرحان السعود داره صحبت میکنه. تصاویر زنده هم دارید میبینید، داره البته به عربی صحبت میکنه، ترجمه همزه متاسفانه نداریم. بعد از صحبت‌های او همه وارد صحنه شورای امنیت سازمان ملل خواهند شد تا در مورد شرایط خاورمیانه که بعد از حمله بی سابقه امروز حالا بسیار پیچیده‌تر شده هم صحبت بکنن. تصاویر زنده رو میبینید از فیصل بن فرحان آل سعود وزیر خارجه عربستان سعودی در حاشیه نشست شورای امنیت. على كل حال نحن نتواصل مع الجميع لتجنب المنطقة مزيد من الحروب ومزيد من الأسى، وسنعمل دوما على يعني تجنب أي شيء يزيد من هذا القتال. شهیر شهید ثالث روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از استودیوی ما در واشنگتن دی سی هم به ما پیوسته. آقای شهید ثالث، خیلی شرایط از 3 ساعت پیش تا الان تغییر کرده و ممکنه در ساعت‌های پیش رو اگر واقعا تایید بشه که حسن نصرالله هم در این حمله آسیب دیده یا حتی کشته شده ممکنه پیچیده‌تر بشه. کجا ایستادیم الان؟ ایران کجا ایستاده با این تنش‌های بی سابقه؟ آیا ایران در آستانه یک رویارویی قرار گرفته؟ همونجور که میدونین هم رویترز گفته از قول یک منبعی که حسن نصرالله کشته نشده و هم خبرگزاری تسنیم تو خبر اولش گفته اطلاعات دقیق داریم که حسن نصرالله در سلامت به سر میبره. اینو من تقریبا نیم ساعت پیش دیدم و زنده هستش. البته همه اینا میتونه اخبار اشتباهی باشه و امکان اینکه کشته شده باشه حسن نصرالله وجود داره. چیزی که یه مقدار شک رو برمیانگیزه این هستش که حزب الله اعلامیه‌ای نداده، بیانیه‌ای نداده و هیچ صحبتی نیستش از اینکه حسن نصرالله سالم هستش. اگر واقعا کشته شده باشه حسن نصرالله، احتمال این که درگیری
بین حزب الله و اسرائیل به شدت افزایش پیدا بکنه هست، آیا این دامنش به جمهوری اسلامی کشیده خواهد شد و جمهوری اسلامی دخالت خواهد کرد؟ علیرغم اینکه بسیاری معتقد هستند، همچنین که مهمانان قبلی شما معتقد بودند که اگر چنین بشه جمهوری اسلامی وارد جنگ با اسرائیل خواهد شد، من معتقد هستم تا جمهوری اسلامی مورد حمله قرار نگیره به نظر من وارد جنگ با اسرائیل نخواهد شد. چرا؟ برای اینکه اینا میدونن، جمهوری اسلامی میدونه که وارد جنگ شدن با اسرائیل یعنی وارد جنگ شدن با اسرائیل و آمریکا، و میدونن که اگر یک همچین اتفاقی بیفته با توجه به قدرت آتشی که این دوتا نیرو دارن، ایران واقعا وارد یک مرحله میشه که چند سال پیش یک دیپلمات امریکایی به من گفتش ایران رو به قرن 19 بر خواهد گردوند، که تمام نیروگاه‌های ایران رو خواهند زد، پالایشگاه رو خواهند زد، تمام کامیونیکیشن و ارتباطات ایران رو از کار خواهند انداخت. یک وضعیتی ایجاد میشه که به نظر من بازگشت شاید تا سالها امکان ناپذیر باشه. این جنگ برای جمهوری اسلامی هیچ نتیجه‌ای نداره، بازنده هستش و به نظر من یک شاید دکترینی که الان آقای خامنه‌ای پیش گرفته اینه که اگر ما سعی کنیم تو این منازعه زنده بیرون بیایم ما پیروزیم، و من معتقد هستم تا زمانی که جمهوری اسلامی مورد حمله مستقیم قرار نگیره وارد جنگ مستقیم با اسرائیل نخواهد شد. آیا از طریق سوریه نیروهایی رو به لبنان خواهند فرستاد؟ به نظر من این امکانش زیاد هستش. آیا سلاح در اختیار حزب الله، سلاح بیشتر خواهند گذاشت؟ این هم امکانش زیاده. توجه داشته باشیم ما که جنگ تمام عیار حتی با حزب الله هم برای اسرائیل یک جنگ عادی نخواهد بود. مقامات امنیتی و سیستم امنیتی اسرائیل میگه حزب الله لبنان 150,000 تا موشک از جمله حدود 30,000 تا موشک بالستیک در اختیار داره. حتی 10% اینا اگر در اسرائیل بخواد فرود بیاد، به نظر من شاید منجر بشه به اینکه میلیون‌ها نفر از اسرائیل کوچ بکنن و شاید میلیاردها دلار سرمایه از اسرائیل فرار بکنه. توجه داشته باشیم که مساحت اسرائیل خیلی کم هستش، 1/10 استان خراسان ما هستش. در نتیجه حمله موشکی سنگین به اونجا وضعیت رو به نفع اسرائیل پیش نخواهد بود، هرچند که ممکنه به ویرانی کامل لبنان هم تبدیل بشه. اما در نهایت این که میپرسیم ما کجا ایستادیم، من فکر نمی کنم جمهوری اسلامی وارد جنگ با اسرائیل بشه قبل از اینکه و بدون اینکه مورد حمله مستقیم اسرائیل قرار بگیره. آقای شهید ثالث، با ما بمونید. شرایط بسیار سیال هست در منطقه. میخوام دوباره برگردیم به اورشلیم. خبرنگارمون اشکان صفایی از اونجا به ما پیوسته. میدونم که در دقایق گذشته رسانه‌های اسرائیلی خبرهای بیشتری دارن در مورد این حمله بی‌سابقه اسرائیل به جنوب بیروت منتشر میکنن. اشکان، تازه ترین ها چه هست، چه میدونیم؟ درسته فرداد، الان رسانه‌های اسرائیلی دارن این احتمال رو بیشتر مطرح میکنن که نصرالله کشته شده. در واقع کانال 11 و کانال 12 اسرائیل در واقع در زیرنویس خبری که الان دارن نوشتن برآورد این هست که نصرالله کشته شده، اما کانال 13 اسرائیل یک کمی در واقع محتاط‌تر هست و گفته که یک خوشبینی محتاطانه‌ای در اسرائیل وجود داره که حمله علیه نصرالله موفقیت آمیز بوده. این چیزی هست که الان رسانه‌های اسرائیل دارن میگن. البته فرداد این رو بگم که از اون طرف حزب الله اولین بیانیه هم نمیشه گفت، در واقع یک اعلامیه یک جمله ای داده، بسیار مبهم هست چیزی که گفته. فقط در واقع حزب الله در این اعلامیه‌ای که داده گفته گزارش هایی که منتشر میشه درباره حمله به زاهیه نادرست است. نگفته که این گزارش ها چه هستن، نگفته که از کجا میان، هیچ چیز بیشتری نگفته. این در حالی هست که منابع امنیتی در خود لبنان به اسکای نیوز گفتند که همین که حزب الله لبنان
قرار بود یک بیانیه امشب بده، بیانیه درباره این حمله، و این بیانیه رو، انتشار این بیانیه رو لغو کرده یا به تأخیر انداخته، این احتمال رو بسیار تقویت میکنه که به راستی نصرالله کشته شده و برای همین هم از حزب الله انتشار بیانیه‌اش رو به تعویق انداخته. باید گفت اون اعلامیه‌ای که گفتم رو دفتر امور رسانه‌ای حزب الله منتشر کرده و گفته که هر خبر صحیحی به گفته اونها از طریق خود حزب الله اعلام خواهد شد. ممنونم از تو اشکان صفایی. طبیعتا آماده باش احتمالاً یا در این برنامه یا در برنامه بعدی مطمئنم زیاد سراغ تو خواهیم آمد. میخوام دوباره برم سراغ شهیر شهید ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی که پیشتر هم با ما بود از استودیوی ما در مرکز واشنگتن دی سی. آقای شهید ثالث، می‌بینید الان زمزمه‌ها داره جدی‌تر میشه در مورد اینکه شاید حسن نصرالله هدف قرار گرفته شده باشه. حداقلش اینه که رسانه‌های اسرائیلی دارن میگن که هدف اصلی او بوده. چه بوده به نظرتون در ذهن اسرائیلی‌ها؟ چه پیامی رو دارن هم به حزب الله و هم به تهران میفرستن؟ اسرائیل ببینید از دو منظر باید این قضیه رو نگاه کردش. اولا اسرائیل به دنبال این هستش که تهدید به سلاح و نظامی از طریق جنوب لبنان به شمال اسرائیل متوقف بشه. به این کاری بودش که از روز 8 اکتبر یعنی 7 اکتبر حمله شد، حماس حمله رو کرد. 8 اکتبر بدون هیچ مقدمه حزب الله شروع کرد و معلوم هستش که با هماهنگی تهران شروع کرد حمله کردن به شمال اسرائیل. دلیلش هم این بودش که تشکیلات تهران و هسته مرکزی قدرت اونجا میخوان نشون بدن که چیزی به نام محور مقاومت وجود داره و اینطوری نیستش که ما نیروهای پراکنده از همدیگه باشیم و چون به غزه داره حمله میشه ما هم دفاع میکنیم از غزه، در صورتی که اصلا هدف حزب الله نبودش. اسرائیل به نظر من یک هدفی که داره اینه که این آتش رو در شمال اسرائیل خاموش کنه. این که گفته میشه که میخوان اسرائیل برگرده به شمال رودخانه لیتانی، هم به نظر من حرف زیاد جدی نیستش، برای اینکه رودخانه لیتانی تا مرز اسرائیل و لبنان یه چیزی بین 18 تا 29 کیلومتر فاصله داره. خب موشک از این فاصله که نمیترسه، که موشکی که بالستیک میفرستن میره به تل آویو، خب مسلمه که این فاصله رو میتونه طی بکنه. بنابراین به نظر من هدف اصلا اینی که آقای نتانیاهو چند بارم میگه اونجا باید شمال اسرائیل به اصطلاح تخلیه بشه از حالت نظامی، به نظر من این زیاد صحت نداره. اسرائیل یا به دنبال این هستش که این آتش به کلی خاموش بشه فعلا، یا به دنبال این هستش که یک درگیری ایجاد بکنه که وادار کنه تهرانو به ورود به این مقابله و مداخله نظامی کنه و از اونجا این چیزیه که البته خیلی از آنالیست‌ها میگن، از اونجا امریکا رو وادار کنه که به پشتیبانی اسرائیل در بیاد و تکلیف سیستم جمهوری اسلامی رو یک بار و برای همیشه روشن بکنه. یک نظرم اینه. بله، ممنونم از شما شهید ثالث، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از استودیوی ما در واشنگتن دی سی. عذرخواهی میکنم چون فرصت زیادی تا پایان برنامه نداریم و میبینم که آقای گوترش دبیرکل سازمان ملل هم شروع کرده به صحبت. اجازه بدید قبل از پایان برنامه بخشی از صحبت‌های جلسه شورای امنیت رو با هم بشنویم. بودن عملیات انسان دوستانه شاهد افزایش عملیات آزار و اذیت و ارعاب پرسنل امدادرسان هستیم. در مواردی نیروهای اسرائیلی حمله کردند و شلیک کردند به ماشین‌هایی که خیلی روشن با نشان برنامه جهانی غذایی منقش شده بودند. روز 9 سپتامبر کاروان دیگری از کمک‌های سازمان ملل که کاملا از قبل هماهنگ شده بود با اسرائیل و واکسن‌های فلج اطفال حمل می‌کرد متوقف شد به دست سربازان اسرائیل و سربازان اسرائیلی اسلحه خودشون رو به سمت پرسنل اون نشانه رفتن و حتی شلیک هم در مواردی داشتیم. 2 تانک اسرائیلی و 1 بولدوزر به این
کاروان نزدیک شدند و آنها را از عقب هل دادند. بولدوزرها روی اولین خودروی اونها آواری رو تخلیه کردند، در حالی که پرسنل سازمان ملل هنوز در داخل این ماشین بودند. بنابراین موارد این چنینی به شدت خطرآفرین هست برای پرسنل سازمان ملل و چنین حملاتی غیر قابل قبول هست برای پرسنل ما و باید فوراً متوقف بشن. خب بخشی از صحبت‌های آنتونیو گوترش رو میشنیدید در شروع جلسه ویژه شورای امنیت در مورد تنش در خاورمیانه. متاسفانه میرسیم به پایان برنامه 24 امشب، اما ایران اینترنشنال رو هم تلویزیون و هم شبکه‌های اجتماعی رو دنبال بکنید. شرایط منطقه بسیار بغرنجه و خبرهای بیشتری هر لحظه از لبنان مخابره میشه.